خیلی خوشبخت هستم از دیدن شما، از فرصتی که دادید. سپاسگزارم. میخوام اولین سوال از شما بپرسم که حضور شما در امارات متحده عربی تقریبا مصادف هست با 50مین سالگرد تأسیس کشور امارات و که 2 دسامبر هست. تقریبا به فاصله 1.5 ماه بعد 44مین سالگرد انقلاب اسلامی ایران هم میشه. خب شما این تفاوت تقریبا 6 سال بین 2 کشور رو از جهات مختلف چطور ارزیابی میکنید؟ 44 سال برای ایران و 50 سال برای امارات متحده عربی، با توجه به موقعیتی که 2 کشور داشتن و تأسیس کشور امارات، اگه قرار باشه یک مقایسه بین 2 کشور قرار بدیم که همسایه هم هستن در یک فاصله آبی بسیار نزدیک، دلم میخواد که ارزیابی شما بشنوم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم عجل وليك الفرج والعافية والنصر واجعلنا من خیر انصاره و اعوانه و المستشهدین بین یدیه. بله، ما حضورمون برای بازدید از نمایشگاه اکسپو بود که نمایشگاه ویژه‌ای است، 5 سال بار برگزار میشه. برخلاف نمایشگاه تجاری، اینجا بحث تجارت مطرح نیست، اینجا بحث معرفی ملت‌ها، کشورها، توانایی‌هاشون، تاریخشون، فرهنگشون، آینده کشورهاست برای نزدیک شدن ملت‌ها و هم برای تعامل جهانی. منتها به نظرم این مقایسه درست نیست، چون ما 43مین سالگرد انقلاب رو خواهیم داشت. انقلاب و تأسیس کشور متفاوته. ایران بوده دیگه، ایران چند هزار سال بوده، اما نظام اداره کشور تغییر کرده. اما امارات تأسیس شده 50 سال قبل، این با هم متفاوته، بنابراین قابل مقایسه نیست از جهات گوناگون، به لحاظ جایگاه تاریخی، به لحاظ فرهنگ، به لحاظ جمعیت، به لحاظ ظرفیت‌های طبیعی و استعدادهای که ما وزن رو با حجم مقایسه کنیم یا مثلا طول رو با حجم، این نمیشه. بیشتر پیشرفت بود یا استفاده از موقعیت برای یک ظرفیت زمانی کوتاه 50 ساله بود برای این کشور و برای ایرانی که همونطور که شما فرمودید داره یک تاریخ، یک ثبات و وضعیت ویژه و خاصگاه ویژه بوده که در 44 سال 43 سال گذشته فراز و نشیب زیادی داشته. شاید منظورم بیشتر از این نظر بود که جناب عالی ارزیابی کنید. آره، حالا امارات هم یه جا که نیست، دبی متفاوته با ابوظبی، با شارجه. اونا که نفت دارن یه شرطی دارن، اونجا که نفت نیست یه شرط دیگه‌ای داره. تغییراتی که در امارات داره اتفاق میفته خیلی تغییرات سریع است، تغییرات وسیع است. بالاخره الان دبی یه مرکز تجاری است دیگه، مرکز تجاری است که بیشتر متکی به برنامه‌ریزی‌های اقتصادی است. ابوظبی، شارجه، اونا بیشتر روی منابع نفتی و درآمدهای نفتی هستن. با هم متفاوته. خب دبی به حسب ظاهر پیشرفت‌های زیادی کرده، ساختمان‌های زیادی ساخته شده، ارتباطاتی شکل گرفته. الان خب یه هاب منطقه است به لحاظ هوایی، به همه جای دنیا پرواز هست، این امکان خیلی خوبی است. فرصت‌های سرمایه‌گذاری در اختیار افراد قرار می‌گیره، اینها خوب هست. منتها حالا به نظرم باید با مسئولین اینجا صحبت کنیم، ببینیم اون چشم‌انداز آینده‌شون چی هست. اون خیلی مهمه. تغییراتی که اتفاق میفته اگر بدون مقایسه با اون هدفی که قراره بهش دسترسی پیدا کنن انجام بشه، واقعی نمیتونه باشه. کجا میخوایم بریم، الان داریم چی کار میکنیم، آیا این کارهایی که میکنیم ما رو به سمت اون جایی که میخواستیم بریم جلو میبره یا نه یه مجموع فعالیت هست که فعالیت خوبی هم هست ولی لزوما ما رو به اون مقصد نمیرسونه. به نظرم جا داره یه گفتگوی تفصیلی با مقامات دبی و ابوظبی اتفاق بیفته، اون چشمانداز واقعی که هدف گذاری شده اون منتشر بشه. بعد خب میشه با اقداماتی که الان انجام میشه مقایسه کرد و یه ارزیابی بشه. در ایران خب ایران لحاظ منابع انسانی، منابع طبیعی و موقعیت جغرافیایی خب شایدش کاملا متفاوت هست. ما یه اشکال کلی داریم که از این منابع
گره بخوره و کشور رو جلو ببره. علت اصلیش هم باز همین مطلبی است که عرض کردم، یعنی اون نقطه هدف اگرم روشنه برای عده خاص روشنه، برای همه کسانی که میخوان فعالیت کنن اون روشن نیست. چون روشن نیست راه‌ها رسیدن بشم روشن نیست. هر کس از یه مسیری میره، یکی میخواد ایرانو بکنه ژاپن اسلامی، یکی میخواد بکنه آمریکا، یکی آلمانی، یکی چی. خب یعنی پراکندگی منابع، پراکندگی نظام تصمیم گیری هم در کشور ما یه نظام مبتنی بر منطق تصمیم گیری نیست. چون ما دانش داریم برای تصمیم گیری که محصول تجربیات تاریخی و البته عقلانی هم هست که هر مجموعه تصمیم گیری باید سلسله مراتبی باشه، توازن اختیار مسئولیت درش برقرار باشه، شفاف باشه. خب اینا وقتی به هم میخوره، شما منابع داری، نیروی انسانی خوبم داری، جهت خوبم داری، قادر به هدف گذاری نیستی، قادر به تصمیم گیری های خوب نیستی. این خب یه مقداری الان رنج میده اقتصاد ما رو و شرایط مردم ما رو واقعا در یه سختی قرار داده. امروز که امیدوارم اصلاح بشه، یعنی برگردیم به این منطق عقل دیگه، عقلانیتی که اینجوری کنار زد. بالاخره از عقلانیت تبعیت بکنیم. ایران ظرفیت اینو داره که خیلی زود خودش رو به سطح کشورهای درجه اول دنیا برسونه. این ظرفیت واقعا موجوده. شاید 40 سال هم فرصت خوبی بود. حالا دوره جنگ و سال جنگ رو بذاریم کنار، بازم فرصت‌های خوبی بود. اما به نظر میرسه که از این فرصت‌ها درست استفاده نشه. با توجه به همین فرمایشی که داشتید و تحولاتی که اشاره کردید، تحولات زیادی در حداقل میتونیم کمتر از یک سال گذشته در منطقه اتفاق افتاده. از افغانستان که نگاه بکنیم تا نتیجه انتخابات عراق، در لبنان، در سوریه، در یمن، آیا وقتی نرسیده که جمهوری اسلامی تغییری در سیاست خارجی خودش بده؟ این تغییرات و این تحولات پیش آمده واقعا چه هدفی رو برای آینده از منظر سیاست خارجی ایران میتونه برای جمهوری اسلامی ترسیم کنه؟ ببینید سیاست خارجی داخلی نمیتونه اصلا جدا باشه. در واقع سیاست خارجی ادامه سیاست داخلی است. من به نظرم حتما باید تغییرات عمده اتفاق بیفته. ما باید برگردیم به شعارهای اصلی انقلابمون و به فرهنگمون. ما یه مدتی هستیم در طول تاریخ پرچمدار صلح و عدالت و دوستی بودیم، پرچمدار همزیستی مسالمت آمیز با همه ملت‌ها بودیم. ما کوروش رو داریم. ربطی به ملیت نداره که به جامعه انسانی مربوطه. خیلی شخصیت‌های بزرگ، ما حافظ رو داریم، سعدی رو داریم، مولوی داریم، ابن سینا داریم، کلی خوارزمی داریم، خیام داریم. اینا شخصیت جهانی هستند، یعنی هر انسانی که برجسته بشه جهانی است. این که میگم معناش نمیخوام ملی‌گرایی بشه یا اختصاص به ما پیدا کنه. خب در طول تاریخ اون چیزی که از ملت ایران به عنوان یک ملت صادر شده و بیان شده و کسانی که از زبان ملت سخن گفتن، همه صحبت ها انسانی است، برای صلح، دوستی، برادری، مثلا رقابتی نیست. رقابت به معنای تلاش برای برتری جویی. هیچ وقت ملت ایران دنبال سلطه بر دیگران نبوده، برتری بر دیگران نبوده. خب برگردیم به همین، باید برگردیم. البته دنیا باید برگردیم. شما میگم ریشه مشکلات جهان اینه که جغرافیایی های تعریف شده، خطوط جغرافیایی سیاسی و یه رقابت کوری شکل گرفته و همه دنبال این خودشون رو بس بدن بر دیگران تفوق پیدا کنن. این خیلی چیز غلطی است. ما به دنیا نیومدیم برای برتری بر دیگران، اومدیم برای دوستی با دیگران، هم زیستی با دیگران و هر اتفاق مثبتی تو دنیا بخواد بیفته باید با مشارکت همه بیفته. نه هم. من امیدوارم که دولت ایران، ملت ایران، جمهوری اسلامی پیشگام بشه در این قضیه. خب در بعضی جاها ما روابط خوبی داشتیم با همسایگانمون، در 8 سال گذشته کلا اینا به هم ریخت. نمیشه بگیم همش تقصیر اونهاست. اینکه
بی‌انصافی است. ما باید عادلانه قضاوت کنیم. بخشیش هم قطعا تقصیر رفتارهایی است که از طرف ایران بروز کرده و مسائل بروز کرده. من قبلا هم گفتم تو منطقه ما رقابت بین ایران و عربستان برنده نداره. رقابت بین ایران و ترکیه برنده‌ای نداره. بین ترکیه و عربستان هم برنده نداره. همش به نفع دیگرانه و به ضرر ملت‌های منطقه است. ما باید با هم بشینیم برادرانه صادقانه بذاریم هر چی تو منطقه است رو میز با هم دیگه حل و فصل کنیم. منطقه رو با هم اداره کنیم. واقعا پیشرفت یکدیگر رو پیشرفت خودمون بدونیم. وقتی میگیم برادریم یعنی همین دیگه. یه برادر وقتی یه برادرش پیشرفت کنه خوشحال میشه، نه که ناراحت میشه. امیدوارم که ایران پیشگام بشه یک بار دیگه و جلو بیفته و فضا رو تغییر بده. در ادامه همین پرسش 8 سال شما رئیس قوه مجریه بودید و به نظر میرسه که در 8 یا 9 سال گذشته هم در نقش یک چهره اپوزیسیون حالا میتونیم بگیم یا کسی که دیدش نسبت به مسائل متفاوت بوده با دولتی که در کار بوده قرار داشتید. با توجه به تجربه‌ای که داشتید از دوره ریاست جمهوری خودتون و نگاهی که بیرون از دولت داشتید به وقایع منطقه، چه توصیه‌ای دارید برای هم ایران هم کشورهای منطقه که حالا میخوام صراحتاً بگم شاید عربستان سعودی برای اینکه بتونن رابطه‌شون رو در این شرایط حساس در منطقه بهبود ببخشن؟ ببینید من از اون واژه اپوزیسیون اجتناب میکنم. دلیلش اینه زود موزگیری درست کنم. من یه ایرانی هم دیگه مثل 85 میلیون ایرانی حق دارم زندگی کنم، حق دارم نظر بدم و این کشور مال همه 85 میلیونه. مال کسی نیست که اومده در رأس دولت یا تو حکومت یه جایی رو گرفته. کشور مال اون که نیست، کشور مال همه است و همه حق دارن نظر بدن. وقتی میگیم اپوزیسیون خب یک گاردی گرفته میشه و یه تقسیم بندی میشه که دیگه حرف درست رو هم گوش نمیدن و این خیلی بده. الان تو دنیا این بابه. شاید به این منتقد بهتر باشه. نه منم یه ایرانی هم بالاخره یه جور دیگه فکر میکنم، میفهمم که اینجا اشکال داره، بهتر میشه اداره کرد. به نظرم نقش ایران، عربستان تا حدودی ترکیه تو منطقه ما کلیدی نیست. این اگه با هم باشن همه ملت‌های منطقه سود میبرن. هیچ اختلافی وجود نخواهد داشت و درگیری وجود نخواهد داشت. عربستان کشور بزرگ مهمه، ترکیه کشور بزرگ مهم، ایران هم که شناخته شده از در تاریخ. اینا به محض اینکه با هم اختلاف میکنن کل مناسبات منطقه به هم میریزه. چون بالاخره هر کدوم ارتباطاتی دارن با کشورهای همسایه، تاثیرگذارن و هم میریزه. من فکر میکنم اولین مسئله اینه که هر دو اینو باور کنن که اختلافشون به ضرر هر دو، باور کنن که درگیریشون برنده نداره. خب 8 سال ایران صدام علیه ایران جنگی رو انداخت. 8 سال خب برنده داشت؟ نداشت. درسته ایران اجازه نداد خاکش جدا بشه یا تجزیه بشه، اما خب این که ایران سجاش بود دیگه، ایران سجاش بود. یعنی بعد از 8 سال برگشتیم به نقطه اول با خسارت‌های جبران نشده. چقدر نیروی انسانی مردم مالی. اصولاً این رقابت‌ها چه جز به نفع دشمنان ملت‌های منطقه که میخوان مسلط باشن در منطقه ما به دلایل گوناگون، جز به نفع اونا نتیجه‌ای نداره. اینو باید درک کنیم. و توصیه دقیق شما چیه؟ که یه مقدار باید کوتاه بیام، هم دیگه رو بپذیریم، به رسمیت بشناسیم، به عقاید هم دیگه احترام بذاریم، به هویت هم احترام بذاریم، بپذیریم منطقه مال همه است. همه باید مشارکت کنیم. هیچکی دنبال برتری بر دیگران نباشه. این به محض اینکه شروع کردیم مسابقه برتری جویی رو خسارات شروع میشه. و همه خسارت. و هر کس قدم جلو بذاره، به نظر من تو این ماجرا کسی قدم جلو بذاره جز قهرمانان تاریخی ملت‌های منطقه خواهد. یه ذره هوای نفسمون رو بذاریم روش بشینیم چه خبره. واقعا یمن رو نمیتونیم حل کنیم. ایران و عربستان نمیتونن مشترکاً مسئله یمن رو حل کنن. باید از چند هزار کیلومتر اونورتر کسانی که هیچ رفاقتی با هیچ طرف قضیه ندارن و هرچی درگیری باشه اونا اسلحه میفروشن، خرابی‌ها رو میان پول میگیرن، جبران میکنن.
دوست ندارن منطقه آرام باشه، دوست ندارن هیچ کشور قوی باشه. عربستان، ایران، ترکیه، عراق، امارات، هیچ کدوم اونا دوست ندارن یک کشور پیشرفته قوی اینجا باشه. خب پیشینن ایران و عربستان اولین گام اینه که مسئله یمن حل کنه. اونم فرمولش خیلی ساده است. احترام به حقوق ملت یمن، اجازه به ملت یمن خودش انتخاب بکنه و ما کمکش کنیم. حالا شما چرا پیشگام نمیشه؟ این سابقه وجود داره که رؤسای جمهور پیشین حتی در ایالات متحده آمریکا پیشگام بودن برای گفتگوهای صلح، سفرهایی کردن حتی به فلسطین، کره شمالی برای پیش بردن اهداف صلح‌آمیز. یا سازمان ملل متحد بعضی از مقامات پیشین رو به عنوان سفرای صلح انتخاب کرده. در مورد مسائل منطقه شما با توجه به فرمایشی که دارید و نامه‌ای که قبلا در عربستان سعودی نوشته بودید چه گامی برداشته و یا چه گام‌های مؤثری رو ممکنه برداشته؟ من بارها که گفتم، هم پیام دادم، هم مصاحبه کردم، اون چیزی که از من برمی آمد تشریح کردم که این شرایط به ضرر هم هست و چیکار باید کرد. نامه هم دادم. خب امیدوار بودم که استقبال کنم اطراف قضیه. بعضیشون استقبال کردن، بعضیشون مردد بودن، بالاخره چیز نشد. بازم از این به بعد من هر لحظه که احساس بکنم میتونم مؤثر باشم حتما تلاش خواهم کرد. در دولت‌های پیشین و دولت شما، دولت کنونی، همواره در مورد معیشت مردم ایران صحبت شده بوده در موقع انتخابات. باید یک گامی برداشته بشه از طرف هر کدوم از دولت‌های حاضر در جمهوری اسلامی که پرونده هسته‌ای ایران حل و فصل بشه تا سفره مردم رنگین‌تر بشه. واقعا اون گام چه خواهد بود در برنامه هسته‌ای ایران که باعث بشه کل این مشکلات پیش آمده حل و فصل بشه؟ ببین چند تا مطلب اینا رو باید اصلا تفکیک کنیم تا بتونیم تصمیم بگیریم. خب در دولت ما درآمد سالانه جهش پیدا کرد. کل تولید ناخالص افزایش پیدا کرد، شاید مثل 2 برابر شد و اینم آمارا نشون میده شرط زندگی مردم رو تغییر کرد. منتها سال آخر دیگه داخل و خارج و اینا با هم هماهنگ شدن نذارن به مسئله دارم پیدا کنه که داستانش مفصل هستش. منتها بحث هستی نظرم راهکار خود شده ما باید جداگانه بهش بپردازیم. بالاخره یه اختلافی بین ایران و آمریکاست، در مورد دعواست، دعوای جدی هم هست. شاید آمریکایی‌ها نمیخواستن ایران انقلاب به پیروزی برسه و از روز اول موضوع گرفتن، از این برم موضوعی شد دیگه. مسائلی پیش اومد، این اشتباه کرد، اون اشتباه کرد، هم تو اشتباه تا الان ادامه پیدا کرد. ما مثلا الان دیگه موضوعیتی نداره. الان سر چی دعوا داریم؟ اگر سر تسلط بر دیگرانه که از اساس غلط، اگر به رخ کشیدن اونم از اساس غلط. من تو این اختلاف فعلی و تنازع فعلی بین ایران و آمریکا هیچ چیز مثبتی به نفع هیچ کدوم از طرفین نمیبینم. هم آمریکا ضرر میکنه، هم ایران ضرر میکنه، هم بسیاری کشورهای دیگه ضرر میکنه. بالاخره جهان شبکه است، در هر بخشی از شبکه اخلال درست بشه کل شبکه آسیب می‌بینه، مگر یه افراد خاصی سوء استفاده‌ای از اینجا سود کنن. به نظرم اوغلا باید بشینن، اوغلای آمریکا، اوغلای ایران مثلا رو حلش کنن دیگه. چه خبره؟ با 2 تا شرط. یکی اینکه به موجودیت و استقلال هم دیگه احترام بذارن. حق تعیین سرنوشت طرفین رو به رسمیت بشناسن و عدم مداخله در اینو بپذیریم، بشینیم. من یادم ما نامه دادیم به دولت آمریکا که آقا ما هم اختلاف داریم، چرا جلو مردم رو گرفت؟ این هم خودش داستان. آقا اجازه بدین مردم در کشور راحت تردد کنن دیگه. هم ایران محدودیت میذاره، هم شما ویزا نمیدی، سختگیری میکنی فلان، ایران هم ویزا نمیده، چرا؟ ما دو دولت با هم اصلا با هم جنگ دارن. خب چرا جلو مردم رو گرفت؟ اجازه بدیم مردم با هم تعامل کنن، تجارت کنن، کار علمی کنن، برن بیان. خود این کمک میکنه به رفع اختلاف. شاید یکی از گام‌های مهم همین باشه. دو طرف بیان بگن آقا اصلا ما ویزا رو برداشتیم یا سالی چند میلیون ویزا میدیم به طرف مقابل، بیان راحت بگردن و برن. و تو به نظرم که میتونن نسلش رو حل کنن. الان اختلافات سر چیه واقعا؟ الان
روشن نیست. سر سوریه است، فرمول راحته. تصمیم گیر مردم سوریه، هرچی مردم سوریه رای دادن همه بپذیرن، هیچ کس حق دخالت نداشته باشه. دعوا سر یمنه همینطور، دعوا سر چیه واقعا الان؟ سر عراق همینطور، افغانستان همینطور. یعنی بپذیریم حقوق طرفین رو، حقوق ملت ها رو. به نظر اتفاق خواهد افتاد، یعنی راهی جز نیست. هم آمریکا خسارت داره می‌بینه، هم ایران. و اگر چنانچه ایران بر سر گفتگوهای هسته‌ای به نتیجه نرسه و بر سر میز مذاکره برنگرده، اسرائیل با پشتیبانی ایالات متحده حمله نظامی حداقل بکنه به تأسیسات هسته‌ای ایران. از این طرف میشنویم میگن که برنامه هسته ایران خیلی پیشرفت کرده، اما از زمان خواهد یه قدرت هسته‌ای بشه زمان طولانی طول خواهد کشید، به این راحتی اتفاق نمیفته. آیا ممکنه یه حقه‌ای باشه که بر اثر اینکه ایران برنمیگرده بر سر میز مذاکره بخوان ناقافل حمله‌ای رو ترتیب بدن؟ همه چی ممکنه، همه چی ممکنه. منتها بازم بگم هر جنگی تو منطقه برنده نداره، برنده‌ای وجود نخواهد داشت جز تخریب منطقه. منتها مسئله در سطح بالاتری باید حل شه. اصلا موضوع هسته ایران واقعا مسئله است. یعنی الان دولت آمریکا از پیشرفت هسته ایران نگرانه. از چی میگم؟ دولت آمریکا 5600 بمب اتم پیشرفته نسل پنجم داره، موشک‌های دوربرد نقطه زن داره، از اقیانوس هند همه جای منطقه رو میتونه بزنه. این که من به نظرم هستی بهانه است، یعنی یه اختلافی هست، حالا اینم بهانه است برای تشدید اون اختلاف. اونو باید حل کرد. اون حلش خواهید دید که موضوع هسته ایران اصلا واقعا هیچ مسئله جدی نیست، جز اتهاماتی زدن این بر اون بر فلان. کشور ایران نیاز به بمب داره، نیاز به بمب اتم داره، با چیکار کنه؟ همین رژیم صهیونیستی داره دیگه، به چه دردش خورده؟ حالا صرف نظری که ما تو تناقض حرکت میکنیم، اون رژیم صهیونیستی بمب اتم داره. شاید برای توازن با اسرائیل بمب اتم نه، الان بمب اتم توازن ایجاد میکنه. خب روسیه بمب اتم داره، الان با آمریکا در توازنه. خب ولی عامل بازدارنده هم هست. نه، ببینید بمب اتم مال یه برهه‌ای از تاریخ. جامعه انسانی در حال رشد و کماله. همینطور که تیر و کمان مال یک دوره از زمان بود، بعدش دیگه اون تیر و کمان به درد نمیخورد. بمب اتم همینه. جامعه انسانی ازش عبور کرده. الان افکار انسان هاست که مهمه. شاید جمهوری اسلامی عبور نکرده. نه، جمهوری دوره تیر و کمان هست. نه، مثلا جمهوری اسلامی مثلا بمب اتم واقعا میخواد چه کار کنه؟ چه دردی میخوره به اون هزینه های سن؟ یعنی انرژی هستی با بمب اتم متفاوته ها. ما واقعا انرژی هستی لازم داریم، همه لازم دارن. همین الان امارات با این وضع مصرف انرژی که داره جلو میره، چند سال دیگه کل نفتشون باید بده فقط تولید برق. خب ولی در تنش با کشورهای منطقه نیست امارات. اصلا باشه یا نباشه، این انرژی هسته‌ای لازم داره. بله متوجه هستم. اینجا با 100 تا نیروگاه هسته‌ای بسازیم. سوءظن ایجاد نمی‌کنه برنامه‌های هسته‌ای سازمانی. من میگم اون بهانه است. بهانه است. قبل از موضوع هسته‌ای چرا ما دعوا داشتیم؟ بازم تحریم بودیم، بازم درگیر بودیم. آمریکا از عراق حمایت کرد در جنگ علیه ایران. چرا؟ این چرای مهمه. هسته‌ای هرچی یه موضوع دیگه میاد وسط. شک نکنید. الان هستی آمریکا یا تبلیغات دارن دنیا رو میترسونن این بار. خب خودت داری که این همه دارن، ما باید بترسیم که نداریم. شما از ما که نداریم میترسی، ما که نداریم از توی که داری نباید بترسیم. توی که قبلا هم استفاده کردی یک بار و بعد جونم استفاده. تعهدات لازم داره نمیشه. من میخوام بگم نه، اصلا بحث تعهدات نیست، مسئله با این حل نمیشه، چون این بهانه دعواست نه اصل دعوا. من میگم اصلا برطرف نمیشه. هر کاری شما بکنی برطرف نمیشه. ببینید آژانس ما همه جای ایران دید با یه بهانه دیگه. من خودم یادم ما با آژانس گفتیم هر چی سوال داری بنویس، 6 تا سوال نوشت. همه رو جواب دادیم، اوکی گرفت. بعد آمریکا یه چیزی که گذاشت رو میز. ما یه اطلاعاتی داریم فلان، همینطوری 15 ساله داره میچرخه. چرا؟ چون دعوا سر چیز دیگه ایه.
این دعوا دنبال بهانه است، هسته بهانه است. حالا پاکستان بمب اتم داره، هند داره، رژیم صهیونیستی داره، بعضی دیگه هم دارن تو منطقه ما که من اطلاع دقیق دارم. خب چرا اونا اشکال ایجاد نمی‌کنن؟ چرا ایجاد نمی‌کنن؟ خب بمب داره دیگه، از اون تصمیم گیری استفاده می‌کنه. اگه نفس داشتن بمب غلطه، خب اونا دارن دیگه. یا اینکه نه، میگن شما داشته باشی غلطه. میگیم چرا ما داشته باشیم غلطه؟ ما که نداریم، نمیخوام داشته باشیم. من احمدی نژاد خودم معتقدم دوران تنظیم مناسبات بررسی بمب اتم تمام شده. ببینید الان اگر در آمریکا مردم از دولت آمریکا ناراضی باشن و شورش کنن، بمب اتم آمریکا رو حفظ میکنه؟ این برای امنیت ملی هست. امنیت ملی نیست. امنیت ملی چیه؟ نه. شوروی سابق شما در نظر بگید، بمب اتم داشت دیگه، فرو پاشید. آمریکایی‌ها میگن ما رفتیم از داخل فرو پاشوندیم. پس اون بمب اتم نتونست بازدارنده باشه در برابر فروپاشی از درون. و خیلی اتفاقایی دیگه. مثلا کی میتونه بمب اتم استفاده کنه؟ جهان چه قضاوتی میکنه؟ گروه‌های تروریستی میتونن. اگر دست پیدا کنن. جوک ببخشید. جوک چیزی که آمریکایی‌ها ساختن. بمب اتم که نارنجک نیست روز تو کیفه. نه منظور دولت تروریستی هست که اگر نه یه جور میگن که آقا یک کیف فیلم میسازن، یک کیف بمب اتم داره میره اونجا. بمب اتم یه تشکیلات با دستات خود ازن تو کیف جا نمیشه. اونی که تو کیف جاشه معمولا کروناست که میزنن همه ملت رو چند میلیون رو میکشن و تو کیف جا میشه. حالا بمب که تو کیف جا میشه. حالا دولت تروریست، خب کدوم دولت تروریسته؟ اینا رو بخوام بحث کنیم محکوم هستن. منتها میگم اینا سرانجام نداره. اینا همش برای ادامه دعواست، نه برای حل دعوا. یا میگم بله ایران تروریسته، ما میگم خود تروریست. تو تروریستی، میگه بابا تروریست. هر کدوم هم یه شواهدی میذاره رو نیست. میگم رژیم صهیونیستی آمریکا گروه‌های تروریست 17000 نفر تو ایران کشتن، تو کنگره آمریکا دارن راه میرن. ببینید هر کدوم شواهدی میذاره رو نیست. این مشکل رو حل نمی‌کنه. ما هم دیگه رو به رسمیت بشناسیم. ببینید آمریکا باید بپذیرن که ایران دیگه ایران 50 سال بعد نیست. ملت ایران خودش واسه بسیار شما به رسمیت بشناسید. ایران هم باید موجودیت آمریکا رو رسمیت بشناسه. آمریکا یک کشور ملت داره، ملتش محترمه فلان. اگر خواست در کشور ما دخالت کنه ما باش بحث داریم. نه اینکه مردم خودشو اداره میکنه. خب باید اداره کنه مردم خودشو. ما چه ربطی داره چه شکلی اداره میکنه؟ این پس من فکر میکنم الان که خیلی مبهمه. بعد پیش میام که تو درد چیه واقعا؟ حرف چیه؟ اگه میگی ایران دخالت میکنه تو منطقه، خود اصلا بیشتر دخالت میکنه. چون تو دخالت کنی من قبول ندارم دخالت ها، از اساس قبول ندارم، از هر کی باشه. ولی میخوام بگم این اتهامات دو طرفه است. اون میگه ما مثلا رو حل میکنه؟ نه. مثلا اینکه آقای کشور ایرانی 7000 سال مدل مدیریت تو رو بر دنیا قبول نداریم، نظر داریم. بسیار خوب، همه دنیا جمع شیم با هم حرف بزنیم. نظرتون رو نیست. هیچ کی دنبال تخریب دیگری، تسلط بر دیگری نباشه. گیر اینجاست. همه میخوام روش هم سر باشه. نه این باعث شده مردم ایران در رنج باشن. مردم آمریکا هیچ رنجی نمیبینن از این بگو مگوی دو کشور. چرا؟ اشتباه نکنید. میگه شخصیت یه ملت وقتی مخدوش میشه رنج نیست. رنجه. الان به نام مردم آمریکا داره یه کارایی اتفاق میفته. باور کنید مردم آمریکا نمیدونن در روی نقشه بسیار از کشورهای منطقه کجا هستن. خود خوبه. نه ولی میخوام بگم در که مردم آمریکا باید آگاهتر از همه جا باشن، حساس باشن نسبت به رفتار دولتشون، چون به نام اونا داره انجام میشه. دخالت کنن، بگن چرا این کاری کردی، چرا اون کاری کردی، چرا اون کاری کردی. این در واقع حقوق ملت آمریکاست که داره تضییع میشه. اون کنگره هست که اقدام میکنه از طرف مردم. نه از طرف نداریم. وقتی مردم تو جریان نیستن کنگره هر کار دلش میخواد میکنه. این معناش نیست که کار کنگره درسته یا کار خاص مردم آمریکاست. ببینید تو این مسیر بریم به اساس همه اشکال داره. آمریکا اشکال داره، ایران اشکال داره، همه اشکال. ما اگه رو اشکالات هم بخوایم پافشاری کنیم هیچ وقت مسائل حل نمیشه.
ما باید نقاط مثبت هم پافشاری. آمریکا یه ملت بزرگ پیشرفته است، توانمندی‌های عظیمی داره. ایران یه ملت بزرگه، فرهنگ داره، توانمندی داره. ما باید کنار هم بشینیم برای حل مسائل جهان، برای ساختن دنیای بهتر، برای آزادی و عدالت و رفاه همه ملت‌ها، برای رفع کدورت‌ها، فقر، جهل در دنیا. اما مقابل هم قرار گرفتیم، هر دو داریم مستقیم. شوخی نکنید آمریکا تو 40 سال ضرر نکرده. شما میزان بدهی‌های آمریکا رو ببینید. دولت آمریکا چون دلارش مسلطه، داره با چاپ دلار ضعف‌های اقتصادی خودش رو ماله میکشه و اینا در آینده خودش نشون خواهد داد. این نیست که اون ضرر نکرده. عرض کردم شبکه است. شما با مفهوم شبکه آشنا باشید، در یک گوشه شبکه یه اخلالی درست شه، کل شبکه آسیب. خب آقای دکتر، وقتی که آقای ترامپ بارها درخواست ملاقات مستقیم و رو در رو بدون پیش شرط کرد، چرا جمهوری اسلامی نپذیرفت؟ حالا اون دیگه بحثای دیگه است. چون شما می‌فرمایید باید با هم حل بکنن، باید با هم بشینن. خب این چطور بعد اتفاق میفته؟ من نمیدونم چقدر آقای ترامپ این مصادقانه مطرح کرد، ولی من معتقدم جمهوری اسلامی باید پرچم‌دار گفتگو باشه. منتها این هم هست دیگه، تحریم‌های شدید رو گذاشتن، باید میونه حرف بزنن. خب در موضع نابرابر حرف زدن نتیجهش تشدید باعث میشه که نتیجه گرفته بشه. ببینید من با اصل گفتگو که موافقم. منتها الان شما داریم صحبت می‌کنیم. خیلی راحته. نه شما بر من تسلط دارید، نه من بر شما تسلط دارم. اگه من دستای شما رو از پشت بسته بودم، یا یه اسلحه می‌ذاشتم پشت شما، میگفتم خب حالا جواب بده سوال کن، شما چطوری میتونستی؟ با زیرکی جواب میدم. نه، آزادانه نمیتونستی سوال کنی. ببینید با اون گفتگو به نتیجه نه، چون یه موقع از شما می‌خواید نظرات خودتون فقط اعلام کنید. اون میگه. یه موقع می‌خواید تفاهم کنید. تفاهم باید در موضع برابر اتفاق بیفته. یکی موضع پایین‌تر، یکی موضع بالاتر، این تفاهم پایدار نیست. خب شما فرمودین که آمریکا کشور بزرگ و قدرتمند هست، موضع برابر وجود نخواهد داشت در گفتگو. در گفتگو عدالت باید باشه. عدالت یعنی چی؟ یعنی هر چیزی برای خودمون میخوام طرف مقابل هم در دست بشه. یعنی میگم آقا شما چرا به من فحش میدی؟ باید بپذیرم خودم هم به شما فحش ندم. چرا حق منو پایمال کردی؟ منم نباید حق شما رو پایمال کنم. یه حقی هست آقا آزادی و ملهم هست. ملهم. آقا شما میتونید آسایش داشته باشید، منم باید بتونم داشته باشم. تا این گفتگو به طور مستقیم اتفاق نیفته چطور ممکن هست که اختلافات رفع بشه؟ چرا میشه؟ از همه گفتگو مقدماتی میخوام ما به این مفاهیم اتفاق کنیم. بگیم ما وقتی میگیم گفتگو در فضای عدالت و احترام یعنی چی؟ این خودش یک گفتگوست. به این تفاهم میشه، بعد میشیم بر اساس اون حکی پشت گذاشته من میگم تو باید گذاشته من نیست. یعنی شما میفرمایید هیچ تغییری در چند سال آینده در دولت فعلی در ایران و در دولت فعلی در ایالات متحده نمیدونم، من فکر می‌کنم زود تغییرات اتفاق میفته. ببینید تغییرات ناگزیره، چاره‌ای جز این نیست. ببینید برای زندگی کردن چاره‌ای جز تفاهم وجود نداره و هرچی بریم جلوتر اختلاف منفی‌تر و خسارتبارتر میشه، غیر قابل تحمل‌تر میشه. شاید در گذشته امپراتوری ایران، امپراتوری یونان میتونستن 500 سال با هم جنگ کنن، اما الان دیگه چنین چیزی امکان نداره. الان رو ثانیه ها هستیم. اختلاف ضرر وارد میکنه و از ضرر زود خودشو نشون میده. دیگران هستن، دیگران میان میرن. شما یه فرمایشی داشته قبل از که من سوال بعدی برم میخوام راجبش بپرسم. فرمودید که بعضی کشورها هم هستن در منطقه‌ای که بمب اتمی دارن، شما اطلاع دارید که نه اون شامل اسرائیل میشه نه پاکستان نه هند. خیلی موضوع جالبی بود. منظور شما این بود که اینا بمب اتمی رو خریدن. حالا در آینده راجع به این صحبت می‌کنم اگه لازم شد. چون من نمیخوام تشدید کنم مسائل منطقه رو. من میخوام دوستی درست کنم. خب خیلی موضوع جالبی بود. آیا به سازمان انرژی اتمی اطلاع دادید؟ دیگه ادامه ندید بحثش، چون باز میشه بحث معلوم میشه. من میخوام تفاهم درست کنم، نمیخوام برم رو نقاط اختلاف پافشاری کنم. به همین خاطر خب خیلی از اطلاعاتم الان استفاده نمیکنم. بسیار خوب. فرمودید که دنیا از اون وضعیت
اتکا به سلاح هسته‌ای داره بیرون میره. شاید من اینطوری به شما عرض بکنم که در تایید فرمایش شما آقای گوترش دبیرکل سازمان ملل بسیاری از ناظران بین‌المللی گفتن جهان به سمت جنگ سرد داره میره. خب جنگ سرد هست بین ایالات متحده و چین. الان داریم میبینیم چین و روسیه. شما الان سال 2021 میلادی هست، با این نگاه که بگیم دنیا داره به سمت جنگ سردی میره که سلاح هسته دیگه کاربرد نداره، شما دنیا رو در 10 سال دیگه سال 2031 چطور میبینید؟ به خصوص وضعیت کشورهای منطقه با این بحران‌های عجیب و غریبی که درش وجود داشته و داریم نگاه میکنیم میبینیم که الان افغانستان یا سوریه، عراق، یمن اینا چه وضعیتی دارن؟ 10 سال دیگه چطور خواهد؟ من اعتقاد ندارم جهان به سمت جنگ سرد پیش میره، چون جنگ سرد میگیم یه تفسیری داریم، با یه تصویری از گذشته داریم، اون تصویر دیگه تکرار نخواهد شد و به نظرم بین آمریکا و چین هم جنگ سردی اتفاق نخواهد افتاد. اصلا دو تا موضع متفاوته، چین و آمریکا دو تا موضع کاملا متفاوتن. جنگ سرد یعنی چی؟ یه رقابت‌های اقتصادی بین شرکت‌های آمریکاست. همینه، هیچ چیزی نیستش که دیگه جنگ سرد مال دوره گذشته بود. من فکر می‌کنم جهان به سمت تفاهم جلو. شما فهمید در کیف کرونا حمل و نقل می‌کنه، نوع جدیدی از جنگ هست. این کار شیطانه و انسان‌های شیطان زده نمیخوان جهان به سمت تفاهم و آرامش پیش بره. شما اسم کشورها رو میبری، من اونو دارم بحث میکنم و حالا شیطان عصبانی شیطان نمیخواد بذاره که ملت‌ها با هم باشن، دوست باشن، محترم باشن، مرفه باشن، آزاد باشن. این کار شیطان نیست. البته کرونا خودش داستان رو من قبلا هم گفتم، یه کار تحقیقاتی بود، بعد خواستن میدانه محدودی آزمایش کنن، از دستشون در رفت. بعدن دیگران اومدن در واکسن و دارو سوار کار شدن و اهداف خودشون دنبال میکنن. این یه بحث جدایی است که من قبلا هم گفتم حالا یه روزی این حساب کشی خواهد شد که چه این خطای بزرگ چه اتفاق افتاد و بعد چطور ادامه پیدا کرد. اونجا سلاح‌های بیولوژیک خیلی گسترش پیدا کرد، ولی خب اینا هیچ وقت نمیتونه صلح ایجاد کنه، نمیتونه دوستی ایجاد کنه. اسلحه که نمیتونه دوستی ایجاد کنه، اسلحه برتری ممکنه درست کنه، اونم موقت، ولی دوستی درست نمیکنه. دوستی محبته، از قلب باید بیاد، عشق، مهربانی. اسلحه خشونته، اسلحه کینه است. ما به فکر این روز اسلحه ریشه کم بشه. من فکر می‌کنم در جهان یه تحول بزرگ داره اتفاق میفته تو اندیشه‌های مردم. این سازوکاری که امروز دنیا رو اداره میکنن کلا زیر سوال. به شما میگم خودشون با هم دعوا دارن، تحمیل میکنن به ملت‌ها قاطی این دعوا نیستن مطلق و به سرعت دارن میدن کنار. حالا این فضای مجازی اومده خیلی کمک کرد. این تک تک مردم شدن تحلیلگر، شدن رسانه، شدن اثرگذار و هرچی بریم جلوتر این روند تشدید میشه. یعنی اندیشه میاد میشه جای اصله. من خودشون نقشه‌ای میکشن بر تسلط بر ملت دارن رشد میکنن. به شما میگم به زودی حرکت عمومی ملت‌ها علیه حکومت‌ها رو خواهیم داشت. این به زودی در همون ظرف 10 سال تو این 10 سال اتفاقات خیلی بزرگی میفته. بین اینا و همسایگان چه اتفاقی میفته؟ الان فعلا ما در شرقمون طراحی آمریکا رو داریم، طالبان آورده گذاشته اونجا، از دل اون القاعده رو داره میاره بیرون، فقط علیه ایران، فقط علیه ایران. ولی به نظر من خیلی زود خلصا میشه. مزاحمت‌های درست میکنن، ولی این سیر ارتفاع آگاهی ملت‌ها خود به خود مانع داره خنثی میکنه. کوتاه مدت مزاحمت‌هایی داره درست میشه در اطراف، ولی به نظرم در بین همین 10 سال رابطه ایران با همسایه‌ها به خصوص همسایه‌های جنوبی و غربی بهبود فوق‌العاده‌ای پیدا کنه. یعنی راهی جز این نیست برای کشورهای منطقه. شما اشاره کردید به تهدیدی که از مرزهای شرقی ایران داره میاد. امروز در خبرها اومده بود که در رسانه رسمی داعش گفته شده بود که شیعیان از داخل افغانستان تا به مرزهای پایین جاهای دیگه و ایران هیچ کدوم در امان نخواهند بود و تحت حملات گروه‌های داعشی قرار خواهند گرفت. واقعا آیا این تهدید رو
مردم در ایران باید جدی بگیرن با توجه به گروهی که در افغانستان حاکم شدن و در این زمینه واقعا جمهوری اسلامی نه فقط اینکه امنیت ملی و مرزهای ایران رو مسئولش هست گرفتار باشه، چطور بود که در وضعیتی در افغانستان پیش اومد سکوت اختیار کرد و در مورد وضعیت آسیب پذیر اقشار مختلف افرادی که در سالیان گذشته از اونها حمایت میکردن کاری انجام نداد. خب اینو من قبلا نظراتم رو موضوع دادم، اما داعش به نظرم دو تا ویژگی داره. داعش کارگزار مستقیم شیطان است برای ایجاد جنگ مذهبی و جنگ مذهبی نقشه سرمایه‌داری جهانی است. یعنی داعش جنسش اصلا شیطان است، اومده برای ایجاد جنگ مذهبی در دنیا و در منطقه ما به خصوص. اگه دستش برسه همه جای دنیا، یا شبیه داعش رو درست خواهد کرد شیطان در نقاط مختلف جهان برای ایجاد جنگ مذهبی، چون جنگ مذهبی بیشتر انگیزه رو داره برای کشتار. وقتی پرچم مذهب میره بالا، انگیزش برای تقابل کشتار به سقفش میرسه. از این ورم نظام سرمایه‌داری جهانی این قشنگ گرفته تو دستش، داره از این داعش استفاده میکنه برای پیشبرد اهداف خودش. ملت ایران خوب اینو متوجه میشه، منتها هر تهدید رو در سطح خودش باید بهش توجه کرد. ممکنه حرکاتی بکنن، حتی خطراتی درست کنن، مزاحمت‌هایی درست کنن، آسیبایی بزنن، اما برای استقلال ایران که اینا کاری نمیتونن بکنن، اینا مزاحمت درست میکنن. گرچه مزاحمت خیلی بده، خسارت نباید باشه، اما کلی خواستم بگم که ملت ایران هم توجه داره بهش در حد و اندازه خودش. یعنی که خطر عظیم کل ایران رو داره تهدید میکنه. کل ایران رو چند هزار سال بوده این اصلا نبودن، حالا تازه پیداشون شده، اونم شیطانی، خیلی زود خنثی خواهد شد، ولی خب حتما آسیب خواهد زد. متشکرم. اگر نکته بوده که من نپرسیدم بعد نظر شما هست میکنه شاید بفرمایید، خوشحال میشم بشنوم. سلامتی شما رو. خیلی متشکرم. من اوقات خوش برای شما، سلامتی و تندرستی آرزو میکنم. خیلی متشکرم.